کاری که معلم بر عهده گرفته، معلم متعهد، به نظر من مهمترین کار در کشور، یعنی تربیت و تعلیم نونهالان کشور، یعنی ساختن آینده کشور. معلم در واقع معمار آینده کشور. امروز شما دارید فردای کشور رو میسازید. اگر بتوانید انسان آگاه، عالم، اهل فکر کردن، متفکر، اهل منطق، با ایمان، با اراده، متشرع، پایبند به اخلاق اسلامی، پایبند به تعهدات ملی تربیت کنید، بزرگترین خدمت به کشور انجام گرفت. یعنی هیچ خدمت دیگری واقعا قابل مقایسه با این نیست. این قضیه تربیت نوجوانان ما ضریب پیدا می کند و اهمیت مضاعف پیدا می کند با توجه به هوش نوجوان ایرانی.